رمضان ماه قرآن. الله متعال می فرمایند شهر رمضان الذی انزل فیه القرآن. ماه رمضان ماهی است که قرآن در آن فرو فرستاده شده. بنابراین زیبنده ی هر مسلمانی است که نسبت به تلاوت و درک قرآن و اندیشیدن در آموزه‌های آن و جامعه عمل پوشاندن به رهنمودهایش روی بیاورد. رمضان ماه بردباری است، زیرا فرد مسلمان در ماه رمضان ساعات روزانه یک ماه از سال را بدون خوردن و آشامیدن و نزدیکی زناشویی و سایر باطل کننده های روزه سپری می نماید و بدین ترتیب روزداری نیمی از بردباری تلقی می شود و سزای بردباری بهشت است. الله متعال می فرمایند انما یوفى الصابرون اجرهم بغیر حساب. آنهایی که در برابر اجرای تکالیف الهی و خودداری از نافرمانی الله بردباری نموده اند، پاداش های خود را بدون حساب و کتاب دریافت خواهند کرد. ماه رمضان ماه بسته شدن دروازه های دوزخ و گشوده شدن دروازه های بهشت و به بند کشیده شدن شیاطین می باشد. ابو هریره رضی الله عنه از رسول الله صلی الله علیه و سلم نقل نموده است که فرمودند اذا دخل رمضان فتحت ابواب الجنه و غلقت ابواب النار و صفدت الشیاطین. با فرارسیدن ماه رمضان دروازه های بهش گشوده می شوند و دروازه های دوزخ بسته می شوند و شیاطین به غل و زنجیل کشیده می شوند. در ماه رمضان شب قدری نهفته است که پاداش اجرای جلوه های پرستش الله در آن شب از پاداش پرستیدن پروردگار در هزار ماه بیشتر است. الله متعال می فرمایند لیلة القدر خیر من الف شهر تنزل الملائکة والروح فيها بإذن ربهم من كل امر سلام هي حتى مطلع الفجر. پاداش پرستش الله در شب قدر برتر از پاداش پرستیدن ذات یکتایش در هزار ماه می باشد. فرشتگان و جبریل در آن شب با اجازه پروردگارشان به سوی دنیا سرازیر می شوند و آن شب تا هنگامه صبح آکنده از امنیت می باشد. درخواستهای بندگان در ماه رمضان مورد پذیرش الله واقع می گردد. بر اساس روایت اعمش، ابو هریره و ابو سعید خدری رضی الله عنهما از رسول الله صلی الله علیه و سلم نقل نمودند که ایشان فرمودند ان لله عتقاء في كل يوم وليله لكل عبد منهم دعوه مستجابه. یعنی الله در هر روز و شب ماه رمضان بندگانی را از آتش دوزخ می‌رهاند که هر یک از آنها در ماه رمضان از درخواستی پذیرفته شده برخوردار می‌باشند. ماه رمضان فرصتی برای پویاسازی برنامه‌های نبوی. فردی که توفیق بهره برداری از ماه آکنده از موهبت رمضان را از سوی الله بیابد، در واقع از طلایی ترین فرصت زندگی و آسان ترین و پرپاداش ترین مجال پرستش الله بهره مند گردیده است. ماهی که الله آن را به منظور پارسا گشتن بندگانش مقرر نموده و فرموده است یا ایها الذین آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. ای مؤمنان، همانطور که روزداری برای مردمان پیش از شما مقرر شده بود، برای شما نیز مقرر گردیده تا بدین وسیله پارسایی را پیشه خود سازید. بنابراین فردی که از موهبت‌ها و خجستگی‌ها و نسیم‌های پرسود ماه رمضان محروم گردد، در واقع موهبت‌های فراوانی را از دست داده است، زیرا کلیه لحظات رمضان فضای مناسبی را برای پرستش الله
و نزدیک گشتن به ذات بخشایشگرش فراهم می سازد. چگونه چون این چیزی ممکن نیست در حالی که دروازه های بهشت در ماه رمضان گشوده می شوند و دروازه های دوزخ در این ماه بسته می شوند و شیاطین در این ماه به غل و زنجیر کشیده می شوند. و الله در هر شبان روز آن بندگانی را از آتش دوزخ می رهاند. شگفتا از این موهبت بزرگ پروردگار.